بعضی مردها همچین عجیب اکتیو و کاربلدن که هیچ زنی توان پس زدنشون رو نداره. قدرت شیرین این مردها توی تسلطشون به چارچوب رابطه بی‌نظیر و زنها رو به دو دسته تقسیم میکنه. دسته اول اون زن تبدیل به یه متکای بیجون و بی حرکت میشه که چون زیر دست یه مرد پرقدرت و مسلط افتاده فقط دوست داره مثل کتلت این رو بشه و چشاشو ببنده و لذت ببره. و اینکه به عمد سعی کردم این مثال رو اینجا بیارم چون واقعا دلیل اینکه خیلی از خانوما که به قول مردان مثل عروسک و متکا ثابت میمونن و خیره به سقفن، فقط و فقط دلیلش این نیست که اونا سردن یا برای فرار از تمرکز به رابطه این کار رو میکنن، بلکه جالبه بدونید که خیلی وقتا یه فانتزی لذت بخش برای زن همینه که همینطوری زیر دستی مرد اکتیو و همه چی تمام باشه و خودش چشاشو ببنده و فقط از کارهایی که روی بدنش پیاده میکنه لذت ببره. خب دسته دوم خانوایی‌ان که این فانتزی رو نداره، عوضش اون عزت نفسه، اون تسلطه، اون اشتیاقه و اکتیو بودن شیرین مرد اونا رو هم به شدت تشویق میکنه به اکتیو شدن و آتیشی کردن رابطه. خب حالا این مردا چجورین؟ چه ویژگی هایی دارن؟ چه کار میکنن که از نظر یه زن یه فعال فوق‌العاده جنسی دیده میشن که واقعا اونا رو هم تشویق به لذت میکنن؟ توی این ویدیو قراره در موردش صحبت کنیم. با من همراه باشین که نکات نابی رو براتون در نظر گرفتم و اگه همراه جدیدمون هستین حتما کانال رو سابسکرایب کنید و افتخار بدین که همراه همیشگیمون باشین. خب ویژگی منحصر به فرد اول این آقایون اینه که با اعتماد به نفس کامل میرن توی دل رابطه. یعنی وقتی استارت میزنن هم تخلیه خودشون و هم تخلیه شریکشون براشون هدفه. یه تنه رابطه رو میگیرن به دست و همه کار برای لذت کامل انجام میدن. اینا اصلا اهل قرقر کردن نیستن که آی زنم سرده، آی احساس نداره، آی فلانه. نه، اینا فقط میخوان اون شب عالی باشه. پس در لحظه چاره اندیشی میکنن. زن همراهی نمیکنه، همراهش میکنن. با تمرکز به اندام حساس زن، با تمرکز به پیشنوازی و رابطه دهانی و آغوش خاص حمایتگرانه. ببینید اینا راهی رو روی زمین نمیذارن بمونه، چون با عشق و قدرت اومدن و میخوان برنده از زمین بیرون بیرن. اونقدر اعتماد به نفس و عزت نفسش بالاست که وقتی دست به کار میشه مطمئنه که هر دو از اون رابطه لذت میبرن و از طرفی اونقدر عزت نفسش بالاست که خانم رو مست و جذب خودش میکنه و یه همراه پایه و بی‌نظیر ازش میسازه. مورد بعدی که این مردها رو خیلی قدرتمند رو جذاب نشون میده، به مراتب زن رو شیفتشون میکنه، اهمیتی که قائل میشن، ارزش و اهمیتی که برای تخلیه زن قائل میشن. یعنی با همون عزت نفسش، با همون اعتماد به نفسش به خودش قره است، به خودش مطمئنه که میتونه و میخواد که حتما شریک رابطش هم لذت تمام و کمال رو ببره. لرزش بدن زن و تخلیه شدنش رو به چشم دوست داره ببینه و این مورد یکی از هدفهای بزرگش توی استارت رابطه است. مورد بعدی مردهایی که در حین رابطه برای تغییر پوزیشن ها به توان بدن زن توجه دارن و در واقع ناشیگرانه رفتار نمی کنن که حتی ذره‌ای به بدن زن دردی وارد بشه. درسته که ما گفتیم زن از اینکه با تسلط مرد مثل کتلت این رو بشه خیلی لذت میبره، اما مردی که آگاهانه این تغییر پوزیشن ها رو مدیریت میکنه تا هیچ درد و ناراحتی به شریکش وارد نشه برای زن خیلی خواستنی تر و مسلط تر به نظر میاد. مورد بعدی مردی که در حین تسلطش به رابطه توجه خاص و ویژه‌ای به برقراری ارتباط چشمی با اندام خصوصی زن داره و گاهن در حین رابطه ازشون اسم میبره، دلبری میکنه باهاشون و داشتنشون رو به رخ میکشه و در واقع به زن حس عزت نفس از زیبایی بدنش رو میده. مورد بعدی مردی که ارزش اون رابطه رو میدونه و وقتی رابطه تمام شد پس نوازی و تشکر رو داره. و نکته مهمتر این که اون رابطه رو مثل یک فیلم عقب میزنه و با هیجان از صحنه‌هایی که خیلی کیفشو برده تعریف و تمجید میکنه و یه جورایی رابطه‌اش رو با خانم پررنگ‌تر و با ارزش‌تر جلوه میده. و اما یه قدرت و ویژگی منحصر به فرد دیگه‌ای که این مردها دارن اینه که خیلی خوب
اینو میفهمن که خانومی که حتی ذره استرس داره نمیتونه رابطه خوبی رو ارائه بده. پس حتما اون استرس رو تا جای ممکن برطرفش میکنن، بهش اهمیت میدن و حتما به صورت خیلی امن رفعش میکنن و بعد میرن توی دل رابطه. فکر میکنم واقعا یه مسئله خیلی مهمه که جا داره که حالا که بهانه‌ای شد یک خورده براتون این مورد رو کامل‌تر توضیح بدم که این مورد چقدر میتونه همبستری رو برای یک زن مختل بکنه و دقیقاً چی باعث میشه که این اتفاق بیفته. نکات طلایی هست، لازم آقایون حتما نکته رو بدونن، پس حتما همراه باش و نکات رو گوش کن. و اینکه قبل از که بریم سراغ این نکات مهم، ممنون میشم که برای حمایت من لایک رو بزنید که لایک شما باعث دلگرمی منه و رشد کانال رو سریعتر میکنه. در کل مغز زن دنیا رو موشکافانه تر از مرد میبینه و این در حالیه که حتی کوچیکترین پریشانی و آشفتگی روی صفحات ذهن زن ثبت میشه. اونقدر زنها حساس و ظریف هستن که فکرایی که پریشان کننده است و اضطرابی که از اون فکر تولید میشه شدیداً به حال زن غلبه داره و گاهی نمیذاره که در رخت خواب رها بشه. چرا؟ چون استرس تو زنها باعث افزایش چشمگیری از هورمون‌های کورتیزول و آدرنالین در بدنشون میشه که افزایش این هورمون‌ها سطح هورمون‌های جنسی مثل پروژسترون رو پایین میاره که این اتفاق سطح افسردگی رو افزایش میده و عملاً روان و مغز و فیزیک زن رو تحت تاثیر شدید خودش قرار میده و ویرانش میکنه. اینجوری میشه که یه ناراحتی نوسانات خلقی زیادی رو به زن میده که در واقع این خودش میتونه مانع بزرگ و محکمی بشه برای اختلال در توانایی انجام رابطه که رابطه معمولی رو هم پس بزنه و هیچ رغبتی بهش نداشته باشه تا برسه به اینکه در رابطه بخواد اکتیو باشه و لذت آفرین. حالا یه مرد دانا، یه مرد فعال جنسی که این حقیقت رو خوب بلده، با بغل، با بوسه، با نوازش، با صحبت، با کلمات جادویی و لذت بخش به زن آرامش و امنیت میده و خوب بلده که زن رو با خودش همراه بکنه و زن عاشق و شیفته مردی میشه که اینجوری به فکر آروم کردنش بوده. پس ناخودآگاه به خاطر اون ذوقش، به خاطر اون حس رضایت از حمایت شیرینی که شده، تمایل شدیدی به برقراری رابطه با این مرد داره که الان براش حکم سوپرمن رو داره. پس این حمایت در وقتی که زن ناراحت بوده بهش امنیت میده. امنیت رو از کی میگیره؟ از کسی که حمایتش کرده و اینجوری میشه که دلش میخواد خودش رو در اختیارش قرار بده. خب تمام این نکات نشانه از قدرت اعتماد به نفس و قدرت عزت نفس مردی رو داشت که به نیت لذت 100% هر دو نفرشون استارت رابطه را میزد و هر کاری میکرد تا طرف مقابلش هم لذت ببره. به گله و شکایتی هم در کار نبود که آی من خواهانم طرف مقابلم خواهان نیست. نه به هیچ وجه، چون خودش با قدرت رابطه را یه تنه میگرفت به دستش که برای خودش و شریکش بهترین بستر لذت رو بسازه. حالا اگه تو هم دوست داری همچین قدرت رو به دست بیاری و مسلط به رابطه باشی و نیازهای زنها توی رابطه شناخت بیشتری داشته باشی تا بتونی قشنگ همراهشون بکنی، حتما به ویدیوهایی که توی این پلیلیست گذاشتم برات یه سری بزن که خیلی از این رازها رو برات اونجا کامل توضیح دادم. و اینکه مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. توی این کانال هر هفته حداقل 2 تا ویدیو آموزشی آپلود میکنم، پس اون زنگوله رو روشن بکنید تا به محض آپلود ویدیو نوتیفیکیشن براتون بیاد و اولین نفری باشین که توی این کلاس آگاهی با ما همراهی میکنید. پس امیدوارم که حتما توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم. خدا پشت و پناهتون.